سلام دوست من، به دنیای شب مهتاب خوش اومدی. اینجا جاییه که میتونی هر شب با صدای قصه و موسیقی ملایم تمام خستگی ها و نگرانی های روزت رو پشت سر بذاری و آروم به خواب بری. این داستان دختری به اسم سپیدگله. سپیدگل دختری با قدرتی عجیب که به پسری که دوستش داره کمک میکنه تا از دست جادوگری بدجنس نجات پیدا کنه. اما پسر اونو فراموش میکنه و بعد اگه دوست داری هر شب با قصه‌ای تازه بخوابی، فراموش نکن کانال شب مهتاب رو سابسکرایب کنی و زنگوله کنارش رو بزنی. اینطوری هر وقت قصه جدیدی منتشر بشه تو اولین کسی خواهی بود که میشنوی. حالا آروم باش، چشماتو ببند و با من بیا به دنیای داستان ها. روزی بود و روزگاری بود. شاهزاده‌ای بود که سخت دلبسته تاسبازی و قمار بود و تمام وقت خود رو صرف اون می کرد. یکی از روزها تمام جواهراتش رو قمار کرد و همه رو باخت. از این پیش آمد به قدری ناراحت شد که سر به بیابان اطراف قصر گذاشت. به درختی تکیه داد و زار زار گریه کرد. اما ناگهان آقای سیاه پوشی با یک کیسه پول طلا در جلویش ظاهر شد و با لبخندی شیطنت آمیز گفت: پولهای توی این کیسه هیچ وقت تموم نمیشه و تو میتونی با اونها تمام اونچه رو باختی دوباره بخری. من حاضرم این کیسه رو به تو بدم به شرطی که قبول کنی هر وقت در استبلت یک اسب سیاه پیدا شد بلافاصله سوارش بشی و به دژ بی بازگشت پیش من بیای. شاهزاده بعد از مختصری تردید قبول کرد و آقای سیاه پوش هم کیسه پولش رو به اون داد و ناپدید شد. مدت درازی گذشت. شاهزاده تمام جواهراتش رو دوباره خرید. هر روز در قمار پول زیادی می باخت. اما با این همه کیسه پولش همیشه پر بود و اون میتونست باز هم قمار کنه و ببازه. او به قدری سرگرم بود که به کلی فراموش کرد این وضع مدت درازی طول نخواهد کشید. یک روز که شاهزاده مشغول قمار بود، مهترانش خبر آوردند که در استبل اسب سیاه غریبه‌ای پیدا شده که هیچ کس نمیدونه از کجا اومده. تازه شاهزاده آقای سیاهپوش رو به یاد آورد. دستور داد باروبونش رو برای یک سفر دراز ببندند. بعد هم از همه خداحافظی کرد و سوار اسب سیاه شد و افسارش رو رها کرد تا به هر طرف که میخواد بره. رفت تا به قلعه‌ای رسید که پیرزن سیاه پوشی دم پنجرش نشسته بود و بیرون رو نگاه میکرد. شاهزاده گفت: خانم، من یک شاهزاده هستم و دنبال دژ بی بازگشت میگردم. ممکنه راه رو نشونم بدی؟ پیرزن جواب داد: نه، من اسم این دژ رو نشنیدم، اما ماه که دختر منه راه اونو میدونه. شاهزاده
دم در قلعه نشست تا خستگی در کنه. هنوز مدت زیادی نگذشته بود که روشنایی پرید رنگی بر همه جا تابید. شاهزاده فوراً فهمید که ماه اومده. صدای ماه در هوا پیچید که مادر، بوی آدمیزاد میاد. چه کسی اومده اینجا؟ دختر جوان، شاهزاده‌ایه که دنبال دژ بی بازگشت میگرده. من نمیدونم کجاست، اما شاید خورشید برادرم بدونه. شاهزاده سوار اسبش شد و رفت تا به دژ دیگری رسید. در اونجا پیرزن کوچکی رو دید که دامن قرمز و چارقد گلدار پوشیده بود. شاهزاده از پیرزن پرسید: خانم، من یک شاهزاده هستم و دنبال دژ بی بازگشت میگردم. ممکنه راه رو نشونم بدی؟ نه، من این دژ رو نمیشناسم، اما خورشید پسرم شاید بدونه کجاست. صبر کن تا بیاد. شاهزاده دم در دژ نشست تا خستگی در کنه. مدت زیادی نگذشته بود که نور سرخی بر همه جا تابید. شاهزاده فوراً فهمید که خورشید در اومده. مادر، بوی آدمیزاد میاد. چه کسی اومده اینجا؟ پسر جان، شاهزاده‌ای دنبال دژ بی بازگشت میگرده. من نمیدونم کجاست، اما شاید باد مشرق برادرم که همه جا میره بدونه. شاهزاده باز هم سوار اسبش شد و رفت تا به دژ دیگری رسید. اونجا پیرزن کوچکی رو دید که دامن سبز پوشیده و چارقدی به دور کمرش بسته. خانم، من یک شاهزاده هستم و دنبال دژ بی بازگشت میگردم. ممکنه راه رو نشونم بدی؟ نه، من اسم اون رو هم نشنیدم، اما پسرم باد مشرق که به همه جا میره میدونه کجاست. شاهزاده دم در دژ نشست تا خستگی در کنه. هنوز مدت زیادی نگذشته بود که تمام درها محکم به هم خوردند و شاهزاده فوراً فهمید که باد مشرق اومده. مادر، بوی آدمیزاد میاد. چه کسی اومده اینجا؟ پسر جان، شاهزاده‌ایه که دنبال دژ بی بازگشت میگرده. من همین الان دارم از اونجا میام. اما بهتر اون به اونجا نره، چون هر کس به اونجا بره هرگز بر نمیگرده. اما اگه حتما میخواد بره، به اون بگو همین راه رو مستقیم بره تا لب رودخونه. اونجا 3 دست لباس میبینه. این لباس ها مال دختران صاحب دژه. اینها هر وقت برای آبتنی میرن، لباس هاشون رو زیر یک درخت بید میگذارند. اون باید یکی از لباس ها رو برداره. اون وقت یک نفر ظاهر خواهد شد و به او خواهد گفت چطور داخل دژ بشه. از قول من به اون نصیحت کن که مراقب باشه، چون سرنوشتش بستگی داره به انتخاب خودش. شاهزاده سوار بر اسبش شد و رفت تا به رودخونه رسید. دنبال درخت بید گشت و در زیر اون 3 دست لباس دید. اولی زردوزی شده، دومی نقره دوزی شده و سومی که از همه کوچکتر بود از کتان ساده. اون خواست سومی رو برداره. همین که دستش به لباس خورد، بلافاصله صدایی برخاست و یک دختر زیبا توی لباس ظاهر شد که موهای زیبای طلاییش تا کمرش می رسید و به درخت بید تکیه کرده و نشسته بود. دختر از شاهزاده پرسید: از من چی می خوای؟
راه ورود به دژ بی بازگشت رو میخوام. این دژ مال پدر منه و هر کس به اون داخل شه هرگز بیرون نخواهد اومد. اما چون تو لباس منو انتخاب کردی، معنیش اینه که از من کمک خواستی. منم تو رو از طلسم دژ نجات خواهم داد. اسم من سپیدگله و کوچکترین دختر پدرم هستم. دژ بی بازگشت همونیه که اونجا از میان درختها پیداست. وقتی که وارد میشی، نگذار کسی تو رو در آغوش بگیره. بر روی صندلی زرین هم ننشین. هر وقت با من کار داشتی صدا کن سپیدگل کمک، اما هیچ وقت پیش دیگران با من حرف نزن. دختر این رو گفت و ناپدید شد. وقتی که شاهزاده وارد دژ شد، پدر دخترها که همون آقای سیاه پوش بود که چند سال پیش کیسه پر از پول رو به او داده بود، به اتفاق همسرش و 3 دخترشون به استقبال او آمدند. پدر آغوش گشود تا اون رو در آغوش بگیره، اما شاهزاده کلاه از سر برداشت و با احترام تعظیم کرد. به این ترتیب مانع این کار شد. پدر که شک کرده بود صدا کرد سپیدگل کجایی؟ پدر جان اینجایم. فوراً یک صندلی زرین برای استراحت شاهزاده حاضر کردند، اما او آن را کنار زد و مثل دیگران روی یک صندلی چوبی نشست. صاحب دژ که میدید هیچ کدام از نقشه هایش عملی نمی شود، باز هم مشکوک شد و فریاد زد سپیدگل کجایی؟ شاهزاده شب را در قلعه گذراند. صبح روز بعد صاحب دژ به او گفت لابد خودت هم میدانی دلیل این که من از تو خواستم به اینجا بیایی این است که باید سالهای خوشی را که به تو داده‌ام جبران کنی. حالا از تو میخواهم دامنه آن کوه را شخم بزنی، در آن گندم بکاری، درو کنی و با گندم آن نان بپزی. اما باید همه این کارها را در 1 روز انجام دهی. شاهزاده چیزی نگفت و برای قدم زدن از دژ بیرون رفت. وقتی که به اندازه کافی دور شد فریاد زد سپیدگل کمک. بلافاصله دختر زیبا در جلویش ظاهر شد و پرسید از من چی میخوای؟ پدرت یک کار غیر ممکن از من خواسته. با من از غیر ممکن حرف نزن. برو خیالت راحت باشه. صبح روز بعد وقتی شاهزاده از خواب برخاست، سپیدگل رو دید که با یک قرص نان تازه در کنار تخت خوابش ایستاده بود. این نون رو پیش پدرم ببر و به کسی نگو که منو دیدی. وقتی پدر سپیدگل نان رو دید و چشید، خیلی تعجب کرد و به شاهزاده گفت هنوز برای جبران لطفی که به تو کردم باید به من خدمت کنی. باید امشب تا صبح آن کوه رو به یک تاکستان تبدیل کنی و فردا صبح یک جام از شرابی که با انگور اون میسازی برای من بیاوری. اگه نتونی هرگز از این دژ باز نخواهی گشت. شاهزاده هیچ نگفت و برای گردش از دژ بیرون رفت. وقتی به اندازه کافی دور شد صدا کرد سپیدگل کمک. دخترک فوراً ظاهر شد و پرسید از من چی میخوای؟ پدرت باز هم کار غیر ممکنی ازم خواسته. با من از غیر ممکن حرف نزن. برو خیالت آسوده باشه. صبح روز بعد وقتی شاهزاده از خواب بیدار شد، سپیدگل رو با جام زرینی پر از شراب در کنار تخت خوابش ایستاده دید.
این شراب رو پیش پدرم ببر و به کسی نگو که منو دیدی. وقتی پدر سپیدگل شراب رو دید و چشید، خیلی تعجب کرد و فریاد زد: سپیدگل، کجایی؟ پدر جان، اینجایم. آقای سیاهپوش که حالا دیگر کاملا شک برده بود که همه اینها کار دخترش است، رو به شاهزاده کرد و گفت: هنوز به جبران لطفی که به تو کردم باید یک خدمت دیگر هم به من بکنی. سالها پیش انگشتر من افتاد توی دریا. فردا صبح وقتی که من از خواب برمیخیزم باید آن را برایم بیاوری. اگر نتوانی سرنوشت بدی در انتظارت خواهد بود. شاهزاده هیچ نگفت و برای گردش از دژ بیرون رفت. وقتی که به اندازه کافی دور شد صدا کرد: سپیدگل، کمک! دخترک زیبا فوراً ظاهر شد و پرسید: از من چی میخوای؟ پدرت کار غیر ممکن دیگری ازم خواسته. با من از غیر ممکن حرف نزن. اگرچه این یکی از همه کارهای قبلی مشکل تره، اما به هر حال من انجامش میدم. تو باید این چاقو رو به قلب من فرو کنی و تمام خون اون رو بدون اون که یک قطره به زمین بچکد در این ظرف جمع کنی. بعد ظرف رو به دریا بیاندازی. اما شاهزاده گفت ترجیح می‌دهد سرنوشت شومش را بپذیرد، اما چنین کاری را نکند. سپیدگل گفت: اگر این کار رو نکنی هیچ راه نجاتی نخواهی داشت، اما مطمئن باش من نخواهم مرد. شاهزاده قبول کرد. هر دو با هم به طرف دریا به راه افتادند. در کنار دریا شاهزاده چاقویش را در سینه سفید دخترک فرو کرد و سعی کرد همه خونش را در ظرف بریزد، اما متاسفانه یک قطره به روی شنهای ساحل چکید. همین که ظرف پر از خون به دریا پرتاب شد، یک موج بلند سفید از دل آن برخاست و شاهزاده با کمال تعجب دید که سپیدگل زیباتر از همیشه سوار بر موج انگشتر طلایی پدرش را در دست دارد. وقتی سپیدگل انگشتر را به او میداد، شاهزاده دید یکی از انگشتان او خونین است. یک قطره خونی که روی ماسه ها چکید باعث این زخم شد. روز بعد که شاهزاده انگشتری را برای آقای سیاهپوش برد، او ابروهایش را در هم کشید و فریاد زد: سپیدگل، تو کجایی؟ بله پدر جان، اینجایم. دستهایت را ببینم. و با دیدن زخم انگشت سپیدگل فهمید که جریان از چه قرار است. غرش کنان گفت: سپیدگل، شما هر دوتان به سختی مجازات خواهید شد. بعد به شاهزاده و دختر خودش دستور داد برای گذراندن دوران مجازاتشان در سیاهچال محکومان حاضر شوند. اما سپیدگل به شاهزاده گفت: باید همین الان فرار کنیم. فوراً برو به استبل. در آنجا 2 اسب خواهی دید. اسم یکی از آنها باد و اسم دیگری تندر است. باد رو زین کن و فوراً بیا دنبال من. شاهزاده به استبل رفت. در آنجا 2 اسب دید. یکی سیاه و یکی سفید. چون اسب سیاه همان اسبی بود که او سوار بر آن به دژ بی بازگشت آمده بود، آن را زین کرد و آمد پیش سپیدگل. دخترک که اسب را دید با افسوس گفت: آخ، کارمان زار شد. تو اشتباه کردی. تو تندر را زین کردی. شاهزاده گفت: الان میروم آن دیگری را زین میکنم. نه، وقت نداریم.
بعد سپیدگل در 3 جا آب دهان انداخت. 1 بار روی پنجره، 1 بار روی در و 1 بار در جنگل. بعد 2 نفری سوار بر اسب به تاخت رو گذاشتند به فرار. کمی بعد پدر سپیدگل صدا زد: سپیدگل، تو آنجایی؟ آب دهان سپیدگل از روی پنجره جواب داد: بله. کمی بعد دوباره پرسید: سپیدگل، تو آنجایی؟ این بار آب دهان روی در جواب داد: بله. مدت کوتاهی بعد پدر سپیدگل داد زد: سپیدگل، تو آنجایی؟ و آب دهان از توی جنگل جواب داد: بله. مدت زیادی نگذشته بود که پدر سپیدگل بار دیگر صدا زد: سپیدگل، تو آنجایی؟ اما این بار دیگر آب دهان خشک شده بود و هیچ جوابی نیامد. پدر سپیدگل با عجله برخاست تا شاهزاده را پیدا کند، اما او نه در سیاهچال بود نه در برج. وقتی معلوم شد که سپیدگل هم نیست، به استبل رفت و دید که یکی از اسب‌ها هم گم شده. با خشم فریاد زد: فرار کردند، اما آنها باد اسب خودم را برایم جا گذاشتند. با آن می توانم به آنها برسم. پس سوار بر اسب سفید به دنبال فراریان شروع کرد به تاختن. تاخت تا اینکه از دور آنها را در حال فرار دید. در همین موقع سپیدگل هم که در تمام مدت مراقب پشت سرشان بود، او را دید و گفت: اگر نتوانیم گمراهش کنیم، کارمان خراب است. در همین موقع روبانی از موهایش باز کرد و آن را بر زمین انداخت. بلافاصله اسبشان تبدیل شد به یک باغ. شاهزاده به صورت باغبان در آمد و خودش هم شد یک کلمه خیلی بزرگ. وقتی که آقای سیاهپوش به جلوی باغ رسید، از باغبان پرسید: آقا جان، همین الان یک مرد جوان و یک دختر را ندیدی که سوار بر یک اسب سیاه از اینجا رد شوند؟ من کرم، نمیفهمم چه میگویی. میگویم یک مرد و یک دختر جوان را ندیدی که سوار بر یک اسب سیاه از اینجا بگذرند؟ اگر میخواهی کلم بخری، فقط همین یکی برایم باقی مانده. نه آقا جان، کلم نمیخواهم. میخواهم بدانم آیا همین الان یک مرد جوان با یک دختر سوار بر یک اسب سیاه از اینجا گذشتند یا نه؟ خیر قربان، این کلم فروشی نیست. آن را برای تخمش نگه داشتم. وقتی که آقای سیاهپوش دید نمیتواند مقصودش را به باغبان کر بفهماند و رد شاهزاده و دخترش را هم گم کرده است، تصمیم گرفت به دژ بازگردد. در راه بازگشت ناگهان با خود گفت: مثل یک احمق گول آنها را خوردم. باغبان همان شاهزاده و کلم دختر خودم بود. الان بر می گردم و این بار دیگر گولشان را نخواهم خورد. اما وقتی که به همان جا برگشت، دید اثری از باغ و باغبان نیست. به اسب سفیدش باد مهمیز زد. چیزی نگذشته بود که شاهزاده و سپیدگل را دید که از میان دره‌ای به تاخت می‌گذرند. سپیدگل هم او را دید و گفت: اگر فریبش ندهیم کارمان ساخته است. بعد چاقوی شاهزاده را گرفت و آن را به زمین انداخت. بلافاصله اسبشان تبدیل به یک صومعه شد. شاهزاده به صورت یک راهب در آمد و
خودش شد چراغ طلایی جلوی محراب. در همین موقع پدر رسید جلوی در. از اسب پیاده شد و رفت توی صومعه. در آنجا راهب خوشرویی را دید و فکر کرد که او حتما راهنماییش خواهد کرد. پرسید: ای مرد خدا، تو پسر و دختر جوانی را ندیدی که سوار بر یک اسب سیاه از اینجا بگذرند؟ اما راهب روغندان را به طرفش دراز کرد و نالید: روغن برای چراغ. مرد مقدس، من چه میگویم، تو چه میگویی؟ من دارم میپرسم آیا یک دختر و یک پسر جوان را ندیدی که سوار بر یک اسب از اینجا بگذرند؟ اما راهب دوباره همان حرف را تکرار کرد. آقای سیاهپوش وقتی که دید نمیتواند مقصودش را به راهب مهربان بفهماند، تصمیم گرفت به دژ برگردد. اما هنگام بازگشت ناگهان با خود گفت: باز هم گول اینها را خوردم. راهب همان شاهزاده و چراغ دختر خودم بود. برمیگردم و این بار دیگر گولشان را نخواهم خورد. اما وقتی که دوباره به همان جا برگشت، اثری از صومعه ندید. به جای آن کوه خالی بود. به اسبش مهمیز زد و به زودی شاهزاده و دخترش را دید که آن دورها دارند میتازند. سپیدگل هم او را دید و گفت: اگر این بار راهش را نبندیم کارمان واقعاً زار است. این را گفت و یک مشت نمک بر زمین پاشید و در همان موقع اسب را به پرش درآورد. بلافاصله یک رودخانه عریض بدون پل یا راه عبور در بین آنها و پدرش به وجود آمد. پدر سپیدگل که دید دیگر دستش به آن دو نمی رسد، دستش را به طرفشان دراز کرد و برای انتقام گفت: دخترم سپیدگل، بدان که شاهزاده همین که کسی را در آغوش بگیرد تو را فراموش خواهد کرد. چون اسبشان خیلی خسته بود و آنها هم دیگر وارد سرزمین شاهزاده شده بودند و حتی از دور قصرش را هم می دیدند، آهسته آهسته به راهشان ادامه دادند. وقتی به نزدیک قصر رسیدند، شاهزاده گفت: تو همینجا منتظر بمان تا من بروم و کالسکه‌ای با خود بیاورم تا چنان که شایسته است تو را وارد کشورم کنم. سپیدگل با ناراحتی گفت: از پیش من نرو، چون حتما فراموشم خواهی کرد. اگر 1000 سال هم زندگی کنم هرگز تو را که چند بار نجاتم داده ای فراموش نخواهم کرد. چرا؟ من میدانم همین که یک نفر تو را در آغوش بگیرد مرا فراموش خواهی کرد، چون پدرم اینطور نفرین کرده است. شاهزاده در حالی که به اسبش مهمیز میزد و دور میشد گفت: من نمیگذارم کسی مرا در آغوش بگیرد. وقتی که در قصر شاهزاده را که همه خیال می‌کردند مرده است زنده و سالم دیدند، همگی به استقبالش آمدند. تمام ناقوس‌ها را به صدا درآوردند. شیپورچی‌ها با نواختن شیپورهایشان ورود او را به همه اعلام داشتند. بعضی از درباریان آنقدر خوشحال بودند که خواستند شاهزاده را در آغوش بگیرند، اما او نمی‌گذاشت کسی این کار را بکند. تا اینکه دایه پیرش که او را همچون پسر خود دوست می‌داشت آمد و از پشت سر بدون آنکه شاهزاده او را ببیند دستهایش را به دور گردنش حلقه کرد. در همین لحظه او تمام آنچه را که بر سرش آمده بود و همچنین سپیدگل را
به کلی فراموش کرد. در آن سال هم به خاطر بازگشت شاهزاده و هم به جهت آنکه محصولی عالی و گله‌ها زیاد و پربار شده بودند، در تمام سرزمین جشن‌های زیادی برپا شد. بعد از جشن‌ها شاهزاده تصمیم گرفت عروسی کند. برای رونق جشن عروسی و سرگرمی مهمانان، نوازندگان و رقصندگان و زنان و مردان شیرین زبان قصه گو از سراسر مملکت به دربار آمدند. در میان ایشان دخترک بسیار زیبایی بود که چشم بندی می کرد و در روز عروسی خواست که در آبنمای قصر هنرش را به شاهزاده و مهمانانش نشان بدهد. این دختر همان سپید گل بود و شاهزاده که او را دید به نظرش آمد که قبلا او را جایی دیده است، اما چیز دیگری یادش نیامد. دختر زیبا تقاضا کرد که محوطه آبنما را خالی کنند. بعد خودش در وسط آن ایستاد و 3 بار به هوا پرید و بلافاصله به یک فواره سحرآمیز مبدل شد که آب صاف و زلالش توی حوضچه می‌ریخت. بر روی این آب 2 بچه اردک شنا می‌کردند و با هم حرف می‌زدند. اردک کوچولو، هیچ یادت میاد؟ حلقه توی آب، 1 گیلاس شراب، از تاکستان‌ها، توی کوهستان‌ها. نه، هیچ یادم نیست. یادت نیست؟ آقا سیاه‌پوشه سوار بر اسب باد؟ نه اصلاً یادم نیست. اردک کوچولو، به یادت بیار، عشق دختره چند بار نجاتت داد، سپید گلی که توی صحراها منتظر توست. اینجا دیگر اردک دومی هیچ نگفت، اما در عوض شاهزاده فریادی کشید و به طرف فواره دوید. در همین موقع فواره به دختر زیبایی که همان سپید گل بود تبدیل شد و 2تایی همدیگر را در آغوش گرفتند. بعد شاهزاده رو به مهمانان کرد و گفت: این سپید گل است، بهترین دختر دنیا. من با او عروسی می کنم. جشن عروسی با شادی زیاد برگزار شد و آن 2 سالها با خوشی و سعادت در کنار هم زندگی کردند. امیدوارم خوابیده باشی و آخر قصه رو نشنیده باشی. شبت مهتابی.